به نام خداوند به نهایت مهربان و با عرض سلام به شما بیننده های عزیز تلویزیون خورشید، خدا کنه صحتمند باشین. بازم با شما هستیم تا ساعت 2:30 در برنامه امروزی رسم زندگی. در آغاز جا دار از کسایی که در حادثه امروز شهر کابل جانشان از دست دادن، خداوند جنت فردوس نصیبشان کنه و بازماندهایشان خداوند صبر جمیل نصیب کنه و کسایی که زخمی هستند و حالتشان وخیم از دعا کنین همتان که به برکت ماه مبارک رمضان خداوند شفای عاجل نصیب هر یکشان بگردانه. با شما هستیم همه ما تو که میدانیم ماه مبارک رمضان ماه کرم و بخشش و ماه رحمت، ماه خودسازی و صبر استقامت است. از صبر یاد کردم چون در این ماه یک فرصت خیلی خوب در اختیار داریم تا به نوع از انواع صبر ما خدا عادت بتیم و این صبر که یکی از ویژگی های خوبه هست که در همه ما باید وجود داشته باشن، نه تنها در ماه مبارک رمضان، در 11 ماه دیگه، ولی مخصوصا در ماه مبارک رمضان که ما هم تاکید بیشتر ما امروز روی همین موضوع هست و همین موضوع رو امروز در برنامه انتخاب کردیم تا ساعت 2:30 با ما همراه باشین و صحبت های ما رو تعقیب بکنین. استاد بشیر سیرت مسئول برنامه های اسلامی تلویزیون خورشید امروز با ما در برنامه هستن و بیشتر در رابطه با صبر از دیدگاه اسلام مخصوصا در ماه مبارک رمضان استاد صحبت ها می داشته باشن. لحظات بعد اگر خواستین که هم بگیرین در برنامه و تماس داشته باشین، ما در خدمت شما. لحظات بعد شماره تماس برنامه ما هم فعال میشه و تماس بگیرین. استاد سلام بر شما، خیلی خوش آمدید. شما به سلامت. ما هم عرض سلام ارادت خدمت شما و تمام همسرا و دوستا و بیننده‌های خوب برنامه رسم زندگی که الان دارن ما را از شبکه جهانی تلویزیون خورشید میبینن. ما هم در نخواست تسلیت میگم برای بازماندگان شهدای امروز و برای والد خانواده هایشان، بهشت برین برای شهدا و شفای عاجل برای مجروحین این حادثه المناک. واقعا بسیار حادثه بزرگ هست مخصوصا در این ماه مبارک رمضان. ما در صفحه فیسبوک خود یک چیز نوشتم صبح که واژه ها داره از ما فرار میکنه، یعنی نمیشه که ما با کدام واژه و با کدام کلمات اظهار تاسف کنیم، آنقدر عمق فاجعه بزرگ هست. ما در خدمت شما هستم. سلامت باشین. خب استاد، از دیدگاه اسلام ما میخوایم روی واژه صبر یک تعریف به خصوص خود داشته باشین. از دیدگاه اسلام که در رابطه با صبر چی گفته؟ شما با سلامت. خب یکی از موارد بسیار مهم که در نصوص شرعی ما هم از قرآن کریم و حدیث گوهربار آن حضرت صلی الله علیه و سلم روی تاکید شده صبر هست. صبر انواع مختلف داره، مخصوصا قسمی که شما در مقدمه گفتین، صبر در طاعت، صبر در عبادت، صبر در ناهنجاری های زندگی و بالاخره صبر در مصیبت که ما الان داریم با او دست پنجه نرم میکنیم. انسان در تمام موارد باید صبور باشه و جایگاه صبر خداوند در قرآن کریم در جاهای مختلف یاد میکند واستعینوا بالصبر والصلاه ان الله مع الصابرین، یعنی به این معنی که خدا با کسی است که او در برابر مشقت ها صبر میکنه و از خود یعنی بزرگ منشی و بزرگ دید بزرگ خدا به عرصه اجرا میگذاره و خدا یعنی در برابر ناهنجاری های زندگی صبور میباشه و استقامت نشان میده. و یقینا میشه گفت که زمانی که انسان در برابر مصیبت، در برابر مرض، در برابر ناهنجاری های زندگی صبر میکنه، خداوند میگه که من با امی شخص هستم. و میشه گفت که در شرایط و در عصر حاضر که ما شما هستیم در تمام موارد آدم باید صبور باشه، مخصوصا در ماه مبارک رمضان. قسما ما شما میدانیم که زمانی که یک انسان دقیقا در 16 یا 17 ساعت از خورد و نوش و مواردی که من قرار داده شده از او خودداری میکنه، قسما امی گشنگی و تشنگی سبب میشه که یعنی به نحوی اعصابا قسما ضعیف باشه و انسان زود خشن شوه. اینجا هست که نیاز هست تا انسان جایگاه شخص صبور از منظر دینی درک کنه و تاکیداتی که شریعت مبارک اسلام روی صبر تاکید کرده باید دقت داشته باشه و دقت کنه تا نشه خدای نخواسته انسان بی حوصله شوه. ما در منابع دینی خود داریم که صبر در طاعت، یعنی به این معنا که شب روز طاعت و عبادت هست در تمام مقطع عمر و در تمام مقطع زندگی، مخصوصا در ماه مبارک رمضان آدم باید بیشتر در طاعت صبر کنه، یعنی 17 ساعت گذشتاندن در با گشنگی و با تشنگی تمام و بالاخره زمانی که ختم مسجد میشد، ختم تراویح، یعنی 20 رکعت باید صبر داشته باشه و بالاخره صبر
به انواع و اقسام مختلف، مخصوصا در جامعه که ما زندگی میکنیم، ما نیاز داریم تا زمانی که عزیز خود از دست میدیم یا خود ما در یکی از حوادث طبیعی یا غیر طبیعی دچار هلاکت یا دچار نابسامانی میشیم، نیاز هست تا صبور باشیم، چرا که از منظر دینی تأکید شده که انسان مسلمان در مقابل مشقت و تکالیف باید صبور باشه. واقعا اگر در کل، چون مخصوصا ما تاکید ما در رابطه با صبر در ماه مبارک رمضان است، در کل فضایل ماه مبارک رمضان و اینکه چرا بیشتر دقیقا در رابطه با صبر تاکید شده در ماه مبارک رمضان که از این خصلت ما باید برخوردار باشیم؟ بله، خب یکی از مواردی که یکی از احادیث گوهربار آن حضرت صلی الله علیه و سلم هست که محتوای حدیث امی است که در ماه مبارک رمضان انسان مسلمان و انسان روزه‌دار تنها نیاز نیست که از خوردن و نوشیدن و از موارد منع شده خودداری کنه. ما می‌بینیم که از منظر دینی یک بخشی از حدیث گوهربار آن حضرت صلی الله علیه و سلم هست که زمانی شما با موردی برمی‌خورین که اساساً میشه گفت که با شما توهین میشه، تحقیر میشه، حتی عزتتان لطمه وارد میشه یا قسما شما را کسی آزار و اذیت میرسانه، در بدل شما حدیثی از آن حضرت صلی الله علیه و سلم داریم که با دو کلمه بسیار پر معنا و پر مفهوم باید طرف بفهمانین که اینی صائم، یعنی به این معنا که زمانی که شما ناهنجاری را برمیخورین شما در بدل نشه که خدای نخواسته عمل بالمثل نشان بتین، فقط با دو کلمه بسیار پرمعنا و پرمفهوم میشه که شما اخلاقتان برشان نشان بده، یعنی به این معنا که برشان بفهمانین که من روزدار هستم. زمانی که گفتی من روزدار هستم یعنی به این معنا که من زبان تن نمیگوشایم، زبان لن نمیگوشایم و بالاخره ما نمیخوایم که 17 ساعت تمام که از گشنگی و تشنگی ما متقبل شدیم در برابر چند کلمه زشت و درشت و کلفتت نمیخوایم که من روزی خدا به اصطلاح خراب بکنم. با دو واژه بسیار پرمعنا باید طرف بفهمانی که من روزدار هستم و برای فرد روزدار نیاز جدی هست تا زبانش و خوب، مخصوصا در وقت صبر میشه گفت چون بحث زبان هست باید بگویی که من روزدار هستم و نباید زبان باز کنی و طرف عمل بالمثل نشان بدی، اگر خدای نخواسته باز نشان میتی اینجا هست که امو اصالت اصیل روزدار قسمان زیر سوال میره. دقیقا، اما تو بیشتر در رابطه با صبر در ماه مبارک رمضان با استاد صحبت ها میداشته باشیم بعد از میان برنامه خلقو. عزیزان بازم با شما هستیم. ماه مبارک رمضان و ویژگی ها و موارد را که در ماه مبارک رمضان باید مد نظر بگیریم، همین موضوع امروز برنامه ماست که به یک بخشش که صبر است ما تاکید داریم امروز در برنامه. استاد بشیر سیرت همچنان با ما هستند در برنامه، بیاین ادامه بس ما رو داشته باشیم. استاد ما میگیم که صبر باید داشته باشیم در ماه مبارک رمضان، اگر در کل روی ماه مبارک رمضان صحبت بکنین، ویژگی های را یا اعمال پسندیده را که ما باید انجام بتیم و بیشتر به یک نحوی این ما یک فرصت شوه که به 11 ماه بقیه بر ما عادت شوه و بالاخره در شخصیت ما جا بگیره و از اعمال که خودداری باید شوه. شما به سلامت. پیش ازی که به سوالتان پاسخ بگویم، ما همیش در برنامه گرداننده بودیم، یعنی زمانی که خودم مهمان برنامه هستم ما به تاک بک نیاز دارم، قسما ما به طرف پریویو سایت داشتم که باش شروع میشه و برنامه نمیشه. خب به هر حال سوال بسیار بجا خواهر عزیز، یکی از مواردی که انسان مسلمان نیاز بیشتر باید داشته باشه و دقیق ببینه و دقیق بیندیشه روی انجام بیشترینه عمل نیک در تمام موارد مخصوصا در ماه مبارک رمضان هست. ما از منظر دینی میبینیم که احادیث گوهربار آن حضرت صلی الله علیه وسلم آیات قرآن کریم هست که ماه مبارک رمضان فضیلتش نسبت به 11 ماه دیگه بیشتر هست، یعنی نمیشه که اصلا قابل قیاس باشه. ما از منظر دینی میبینیم که در حدیث قدسی داریم از نبی معظم صلوات الله علیه که میفرماید که ثواب روزدار من هستم، یعنی به این معنا زمانی که یک انسان مسلمان روزه را آنچنانه که دستورات شریعت هست روزه میگیره،
و تمام فرامین شرعی را دقت تمام می داشته باشه بهش و توجهی بیشتر دارد تا بیشتر عمل نیک ازش سر بزنه، طاعت و عبادتش بیشتر باشه، به مراتب که انسان نزدیک به فضل خداوند میشه. یعنی در حدیثی که ما قسمت از حدیث خواندم، پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم حدیث قدسی است که از زبان خداوند روایت میکنه که ثواب شخص روزدار من هستم. یعنی به این معنا که اساساً انجام هر عمل نیک مقدارش مشخص هست. مثلا اگر آدم زکات میده ثوابش هم مشخص هست، نماز میخونه هم مشخص هست و تمام فرایض مشخص هست بجز از روزه. روزه موردی است که این خاص رابطه هست بین انسان روزدار و بین خداوند و ثوابم هم فقط خود خدا میدونه. آنچه بسیار مهم هست خانم نوری در این ماه مبارک رمضان است که توجه ما بیشتر داشته باشیم تا از فرصت های این ماه مبارک استفاده خوب شود. یعنی به این معنا که این ما یک فرصت هست، اساسا میشه گفت یک فرصت هست خداوند این را گذشته از یک نعمت خداوند هست برای ما مسلمان ها فرصت داده تا بیشترین عمل نیک انجام بدیم تا از یک طرف سبب محو گناهان ما شود و از طرف دیگر سبب نزدیک شدن و یا تقرب ما در پیشگاه خداوند شود. ما حدیثی داریم که پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم میفرماید که بدون قید و شرط، حتی از نظر ما تا جایی که من معلومات دارم، یعنی گناه خرد و بزرگ در این ماه بخشیده میشه. ما حدیثی داریم که میفرماید که من صام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. هر کسی که از روی صدق، اخلاص و یقین کامل روزه میگیره و در مقابل کشمکش های زندگی صبر می داشته باشه، در طاعت صبر می داشته باشه و زبان به طعن و لعن و ناسزا گفتن نمی گشاید و بالاخره روزه را آنچنانی که دستور شریعت هست روزه را می گیره، خداوند تمام گناهان از این را می آمرزه. پس این بزرگترین دستاورد است برای یک انسان مسلمان در این فرصت و در این ماه مبارک رمضان که ما باید توجه بیشتر برش داشته باشیم. نشه خدای نخواسته که با زمانی که ما در مقابل انسان خشنی برمیخوریم، چون جامعه هست، بعضا در جامعه افراد مختلف زندگی میکنه، رفتارها مختلف هست، دیدگاه ها مختلف هست و باورها مختلف هست، قسمت ما شاید با انسانی سر بخوریم که رویش خشن باشه، تن باشه و فطرتش همی باشه که انسانها را برنجانه، اما نیاز هست تا ما در مقابل عمل بالمثل نشان نتیم و منطوری که در آغاز گفتیم که امون نکته گوهرباری را که پیامبر گرامی صلی الله علیه وسلم میگه ما به طرف باید بفهمانیم که من روزدار هستم و یک انسان روزدار اخلاقش چگونه باید باشه. واقعا استاد یک نوع صبر که در طاعت عبادت گفتیم، بیان کم بیشتر این بخش صحبت بکنیم. وقتی بیشتر از افراد هستن وقتی عبادت میکنن یا هم امو دعاهایی را که می داشته باشن، یعنی به این فکر می باشن خداوند زود دعای ما را اجابت بکنه و زودتر می خواهند که بالاخره به هر مقصد که دارن برسن. یعنی مسئله صبر در طاعت عبادت وجود نداره در بسیاری از افراد. خب روی این بخش صحبت بکنین که از دیدگاه اسلام به این موضوع چقدر تاکید شده و خداوند چه پاداش می ده به او کسایی که اگر در این نوع که در طاعت عبادتشان صبر می داشته باشن. نکته بسیار خوبی را به شما اشاره کردین. ما در حدیثی از پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم داریم که میفرماید، متن فارسی چه میگم تا به اون زبان مردم باشه، میگه برای شخص روزدار پیامبر گرامی صلی الله علیه و سلم میگه که دو ثواب، دو پاداش هست و دو مژده هست و دو خوشخبری هست. و مژده اولی است که انگام افطار فرا میرسه و افطار میکنه و مژده دوم ای است که زمان روز قیامت و دیدار خداوند نائل میشه، یعنی دیدار خداوند میسر میشه و خداوند میبینه. خب نکته بسیار مهم در ماه مبارک رمضان این است که انسان بیشتر دعا کنه. خداوند در آیات قرآن کریم میگه او دعانی استجب لکن، شما بخواهین و دعا کنین و من اجابت میکنم. خب برمیگرده به این که خانم نوری، بعضا یک انسان مسلمان دعا میکنه و قسمان این دعایش از منظر خودش حاجتش برآورده نمیشه. مثلا من میگم مرا فلان چوکی نصیب کو یا فلان موقف برم نصیب کو یا ما باید فلان جا برم، این بیشترین ورد ما هست و دعای ما هست و دعا میکنم، اما ممکن در می خواستی که ما دارم خیر من نباشه و خداوند خودش خیر انسان مسلمان خودش میدونه و زمانی که اگر درک میشه از طرف خداوند و درک میکنه که آیا امی دعایی را که شخص مسلمان و شخص روزدار
و شخصی که از ما دعا میخواهد، دعا میکنه، آیا به خیرش هست نیست؟ اگر بر خیرش بود مطمئنن که این را برآورده میسازد، و اگر به شرش بود این در حقیقت یک پاداش میشه بر روز آخرتش. حتی از منظر دینی ما داریم زمانی که یک انسان مسلمان دعا میکنه و دعا از این برآورده نمیشه، در روز قیامت پاداش از این زمانی که میبینه میگه ای کاش که در تمام دعاهای ما در دنیا قبول نمیشد تا مکافات و پاداش اخروی را ما بیشتر نصیب میشدم. به این اساس ما از منظر دینی خوب هست که از یک زمانی که ما من حیث یک انسان مسلمان دعا میکنیم، از خدا چیزی را میخواهیم، اساسا در قدم اول از منظر خود ما، از دید خود ما، امو شیرازه یا غرور یا حس کاذبی که در وجود یک انسان هست این شکسته میشه و رجوع میکنه به طرف پروردگار. یک مورد و مورد دوم هم از منظر دینی ما مکلف هستیم تا تمام حاجات خدا و تمام نیازمندی های خدا از پروردگار بخواهیم و در مقابل صبر داشته باشیم. خانم نوری، اگر این برآورده شد خوب خوب، و اگر نشد مطمئنا بدانیم که اساسا ای شاید به خیر ما نبوده باشه، خداوند ایره برآورده نسا. اگر روی موضوع صبر صحبت بکنه، بیایم اینا بس روی خانواده ها کم بیاریم و در ماه مبارک رمضان که در بسیاری از خانواده ها شاید این مسئله خیلی توجه نش، در مقابل میانه گفتگوهای می باشه هم خیلی در موارد خرد کوچک اینا امو صبرشان از دست میته. حالا با خانواده های عزیز می خوایم صحبت های شما رو داشته باشیم در ماه مبارک رمضان مخصوصا. یک حدیث از نبی معظم صلوات الله علیه ما داریم که تو ایراد میکنه، متن دریچه برتان برز شما و تمام بینده ها میرسانم، که یعنی انسان نیک، یک انسان در تمام موارد باید خلق نیک داشته باشه، مخصوصا با خانواده و با همسر خود. و بعدش در ادامه حدیث میگه که من از جمله خوش اخلاق ترین شما هستم. خب ماه مبارک رمضان بدون شک یک انسان زمانی که از عادت فطری قسما فاصله میگیره، یعنی به ایمانا که با چای خوردن صبح عادت داره، بانان چاشت عادت داره و ممکن در فاصله های بین چای صبح یا نان چاشت یا نان شب چیزهای دیگه عادت داشته باشه، زمانی که از عادت فطری اندکی فاصله میگیره، قسما شاید ای آدم کم حوصله شوه، بی صبر شوه و ممکن خشن شوه. در این مورد خانم های افغان ماشاءالله دست بلند و بالایی دارن، اما آنچه که برای ما مردها مهم هست که ما مردها در کانون خانواده های خود باید این نکته را بیشتر مند نظر داشته باشیم، که روزه را هم ما میگیریم، هم در خانه خواهر میگیره، هم خانم میگیره و هم مادر میگیره. نشک خدای ناخواسته زمانی که گشنگی و تشنگی سر ما غلبه میکنه و ما خشن میشیم، باز دریجه او ثواب اصیلی که برای یک شخص روزدار داده شده، باز خدای ناخواسته مطمئنن که او ثواب کاسته میشه. یعنی در کانون خانواده ها این قانون باید حکم فرما باشه که ما زمان خوب خانه است، شاید بعضن چای بدل یک انسان نباشه، بعضن نان و بعضن اطفال سر صداهایی را ایجاد کنن، باید در مقابل از اینها هم مرد هم زن و هم تمام اعضای خانواده باید صبور باشن. زمانی که انسان از صبر کار نمیگیره، از یک طرف در پیشگاه خداوند قسمن احکام زیر پای میشه و از طرف دیگر از منظر دینی چون برنامه اجتماعی است، برنامه رسم زندگی، اما نظام خانواده و قانون خانواده از هم میپاشه. زمانی که مرد خانواده خشن بود، مطمئنا کی روحیه تاثیرگذار سر اطفال خانواده میشه و بالاخره سبب میشه که اطفال خانواده قسما خشن بار بیان. زمانی که اطفال خشن بار آمد و مرد خانواده خشن بود، به یقین که ای با صراحت میکنه به جامعه و جامعه خشن میشه. زمانی که جامعه خشن شد، مطمئنا میشه گفت که دیگر نظام از هم میپاشه و ما شاهد ترقی و تعالی نخواهیم. بله، یک سوال که من داشتم چون وقت ما هم تمام میشه، خیلی کوتاه میخوام از استاد صحبت داشته باشیم در رابطه با روش های درست عبادت در ماه مبارک رمضان است. من این سوال در برنامه قبل داشتم ولی پاسخش به دست نآوردیم، که معمولا بعض کسایی که همو 17 ساعت را که ما روزه میگیریم فقط نمیخورن نمینوشن، ولی اما این که یا هم در خواب تیر میکنن طول روز، با این که یک فرصت بسیار خوب است، ما در هر ماه عبادت میکنیم، نماز خواندن است یا بخشای دیگه هم خیلی توجه می داشته باشیم، ولی امون روش های درست عبادت کردن که بیشتر مشغول عبادت باشیم در ماه مبارک رمضان، خیلی کوتاه به چند نکته خب. میشه اشاره در حدیث ما از نبی معظم صلوات الله علیه داریم که هر شخصی که قول زور، یعنی من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه فی ان یضع طعامه و شرابه، به این معنا که هر انسان مسلمانی که از اخلاق رذیله، در یک نکته تمامش میکنیم چون فرصت تمام هست، دوری نمیکنه و به تمام معنا روزه نمیگیره، خداوند نیازی به
این نداره که انسان دوری از نخوردن و ننوشیدن و از غرایز جنسی دوری کنه. یعنی یک انسان با تمام معنا باید روزدار باشه، چشم انسان روزدار باشه، به طرف چیزی خراب نبینه، زبان انسان روزدار باشه، نباید خشن شوه، نباید تون بگه، نباید رفتاری داشته باشه که جانب مقابله یا طرف برنجانه، و بالاخره عمیق سن دستش، پایش و تمام جوارش. اینجا هست که این روزه مطمئنا که پذیرفته شده هست و این روزه قابل قبول هست و این روزه روزه ای است که امو تمام ثواب و اجر و پاداشی که برای یک شخص روزدار خداوند گفته برای همین شخص داده میشه. برای کدام شخص؟ او شخص تمام اعضایش روزه باشه، گذشته از اینکه نمیخورن، نمینوشه و مسائل دیگه، تمام اعضا باید روزه باشه، دست، زبان، چشم، گوش و بالاخره تمام موارد دیگه که ما نیاز هست از نظر اخلاقی باید منظم باشه. به عنوان آخرین پیام استاد از شما می داشته باشیم به هر هموطن ما، هر مؤمن مسلمان که روزدار هستن در ماه مبارک رمضان چه گفتن؟ شما به سلامت. خب من در حدی نیستم که پیام داشته باشم، اما عرض حالی دارم خدمت تمام دوستا و علاقمندایی که الان ما را از دوربین برنامه رسم زندگی می بینن. بیشتر ما توجه داشته باشیم تا مسلمان رمضانی نباشیم، نیاز از زمان جامعه سر و سامان پیدا میکنه، زمان ما رشد میکنیم، ترقی میکنیم، به تعالی میرسیم و به اوج کمال میرسیم که در تمام عمر خود یک انسان به تمام معنا کامل مسلمان و مؤمن باشیم. سلامت باشیم. شما بسلامت. تشکر. این بود برنامه امروزی که تقدیمتان کردیم. انشاءالله که صحبت های ما مفید تمام شده باشه، که انشاءالله شده و به این نکاتی که ما در برنامه ها بحث میکنیم خیلی توجه داشته باشین. وقت هم شما بخیر. خدا نگهدار. تا دیدار بعد.